ببینید امام مالک امامی بودن که پادشاها میترسید. امامی بودن که بعضی علما مانند قاضی ابو یوسف میگن که من بین هادی و مهدی و رشید نشستم، یعنی سه خلیفه های مسلمان ها در آمدگی هستم. خلیفه خیلی پرزیدنت نبود پیش وقت، خلیفه یعنی و تمامی مسلمان های دنیا راهبر و پیش سه خلیفه من در آمدگی هستم، هادی، مهدی، هارون الرشید. آن هیبتی که در نزد امام مالک یافتم در نزد اونا نیافتم. از امام مالک بسیارتر میترسیدم، هیبت داشت. امام مالک همه هیبتشون رو تعریف میکنه که از امام مالک همه میترسید. گفت وقتی که امام شافعی کودک بودن، وقتی درسگیری آمدن به نزد امام مالک در همون مسجد نبوی درس میخوندن، در گردای خانه امام مالک هم می نشستن. امام مالک اگر به نماز براین همراه به نماز می رفتن، تا همون مسجد رفتن سوال داده می رفتن. وقتی دیدن که به خانه امام مالک یک زن و شوهر آمد، مسئله طلاق کتی آمدیان، میگوید که همون زن و شوهر در آمد. امام مالک میگوید که زنش گفته است که شوهرش اگر تو از ماه زیبا نباشی تو طلاق گفته است. بعد امام مالک گفتن که طلاق افتید، یعنی طلاق هست گفتن. اینا وقتی که از نزد امام مالک میبره، امام شافعی میپرسن که مسئله شما چی بود و جواب شیخ چی بود، استاد جواب امام چی بود. مقصد امام شافعی علم آموختن، جوان ولی کودک است، نوجوان است ولی مقصدش علم گرفتن. استاد ما هم شیخ شنقیطی الله حفظ کند گفتن که بار به نزد پدرم یک زن و شوهر آمد، پدرم مرا برو گفتن. برو آمدم، آنها در آمده سوالاشون دادن. وقتی که آنها رفتن پرسیدم که شیخ اینو چی سوال دادن؟ بعد پدرم مرا ملامت کردن، جنگ کردن که هذا سر، این سری مسلمان ها هست. یعنی مسئله های عائلوی بودگی هست، مسئله های شاید شخصی، مسئله هایی که باید گفته نشود. بنابراین جنگ کردن که این سری مسلمان ها هست، یعنی آینده تو هم مفتی میشه، آینده به نظر آدم ها میبیاد. نگو با آمده سری مردم به آدم ها، چون که آدم دید کی بودگیش شناخت. لیکن امام مقصد استاد و مقصد امام شافعی هم علم گرفتن. سوال چی بود و جواب چی بود. مثلا من اگر کسی طالبین باشد، کتابای محمد ابن ابراهیم، فتواهای محمد ابن ابراهیم خوانید برادرها. فتواهای محمد ابن ابراهیم شاید از فتواهای گذشتگان و از فتواهای حاضره های هم فرق کند. محمد ابن ابراهیم رحمت الله علیه فتواهاشون فتواهای حقیقی، یعنی من کتاب اگر از یک چیز سوال، یک آدم مثلا سوال داد من سوال می‌نویسم، جوابش می‌نویسم، بعد مردن هم کتاب چاپ میشه. این هیچ گپی ندارد، این همه میتونند. لیکن سوالهایی که به محمد ابن ابراهیم می آمد، مثلا از رئیس شهر آمدگی، از پادشاه آمدگی، از وزیر آمدگی، کارهای حقیقی. همین قبر ویران کردن، مدکر ویران نکنیم نمیشه، رهبر مثلا خلال داشته از گفته وزارتی کارهای داخلی می نویسد، به همون سوال جواب میتین. یا میگن که من مثلا فتواهای طلاقشون خوندگی هم، حادثه های شدگی به نزد قاضی میبیاد، دو زن و شوهر، قاضی میگه که طلاق شدگی هستید، میگه به نزد یک شیخ دیگر میرن و هم معتبر است، شیخی مشهور است، میره که طلاقت غلطگی نیست، میگه طلاق نیست. میگه گشته به محمد ابن ابراهیم میبرن که ما همیشه حادثه شد که قولش گیریم. فتواهایی یعنی واقعا از پشت منبر، در بال منبر گپ زدن دیگر چیز است، لیکن واقعا همین حادثه شدگی بین دو کس حل کردن، حل و فصل کردن، این دیگر چیز است. در بین طلبه ها درس دادن دیگر چیز است، لیکن در حیات و تطبیق کرده همون فتوای جاش رو ماندن و دیگر چیز است. بنابراین کسی اگر طالب علم باشه، کسی اهل علم باشه، کتابای فتوای 13 مجلد با فهرستش
دلی استاد ما کردگان فهرستشه 14 مجلدش فهرست هست. فتاواهای محمد ابن ابراهیم گریت خوانید. فتاواهای واقعی هست. سبحان الله. حادثه شدگی، حادثه ای که در رو بروش مثلا راهبرای کشورها هست، به همون مسئله های کلان جواب دادگی هست. یا در پیشش یک عالمی مشهور فتواش میبیارن، یک قاضی دیگر بین این قاضی و بین یک عالمی کلام فتوای دو خیله برآمدگی است، بین همین حکم میکنن که کدامش حق است. بسیار چیزی که هم تو کتابتا مثلا گفتنی حق در پشتی میکروفون، در پشتی کامera دیگر است، لیکن در حیات حقیقتا واقعا هر یک حکم پیغمبر، حکم شریعت در جا جاش ماندن این کاری آسان نیست. معلم دیگر است، قاضی دیگر است، مفتی دیگر است. فهمیدید؟ برای همین علما حرکت میکردن دانیم جواب چی است. بعد امام شافعی با همین خاطر میپرسن که سوالاتون چی بود و امام مالک چی جواب دادن؟ میگه سوالات ما همین خیلی بود و امام مالک جواب دادن که طلاق واقع شد. بعد امام شافعی میگن که اون وقت امام شافعی نبودن، اون وقت یک بچه جوان بودن. گفتن این طلاق نمی افتاد. گفتن این طلاق نمی افتاد. الله تعالی در قرآن میگه که لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم، ما انسانیت را در بهترین صورت آفریدیم. الله تعالی در نص قرآن کریم در سوره تین میگوید که ما انسان ها را در بهترین صورت آفریدیم. این دلالت میکند که انسان از ماهتاب خوشرو است. اگرچه در ضرب المثل ها گفته میشد ای ماشاءالله فلانی از ماه هم خوشرو هست، مثل ماه هست، لیکن در حقیقت آدم خوشرو هست. بنابراین طلاق قد نمی افتاد. میگن با اینو پیش امام مالک میداره گشته. میگن که اینجا یک کودک بوده است، میگن یک جوان بوده است، همین خیلی گفت. گن امام مالک میگن که صدق الغلام، میگن غلام راست گفته است. غلام گفته بچه، میگن بچه راست گفته است. میگن امام مالکی که دنیا میلرزید، امام مالکی که هیبتی داشتن که پاشاها میترسید، میگن که صدق الغلام، غلام راست گفته است. میگن نه اینکه کبر نیست. حق از جانبی که صدا دهد باید به حق سرخم کردن در کار.